الرحمن الرحیم. The Heart Conduction Pathway و یا مسیر انتقالی چارچهای برقی داخل قلب. قلب برای شما به این شکل ما رسم کردیم، 4 تا چنبر یا 4 جوف که داخل بطن داخل قلب هست، ایری برتان رسم کردیم منظم. و امروز گپ میزنیم که چارچ برقی از کجا تولید میشه، چه قسم انتقال میشه، به کدام نواحی سیر میکنه، قسمت های مختلف قلب چطوری تعصیب میکنه یا اکشن پتانسیل در اون قسمت ها ایجاد میکنه. در این مورد گپ میزنیم. خب اولین مرکز یا ناحیه که چارچ برقی در اون ناحیه تولید میشه او به نام SA نود یاد میشه که به رنگ آبی بر شما ما اینجا رسم کردیم، نشان دادیم. یعنی SA نود است. SA نود به نام سینو اتریال نود هم یاد میکنن. سینو اتریال نود سینو اتریال نود وقتی که چارچ تولید کرد که این همچنان به نام جنریتر برقی قلب هم یاد میشه، چارچ تولید میکنه، اوزینات ای دیپولارایز میکنه. ابتدا اوزین راست و به تقیبش توسط از این فایبرهایی که به رنگ سبز ما نشان دادیم، 3 دانه فایبر در اوزین راست است و یک فایبر هم در اوزین چپ است. این اکشن پتانسیل انتقال میکنه، میایه به این نقطه دیگه از کندکشن است که به نام اتریو ونتریکولار نود یاد میشه. به خاطر از اینکه در بین اوزین و بین بطین موقعیت قرار داره، از اون خاطر برزی نام اتریو ونتریکولار نود برش دادن. برق بعد از سیگنال بعد از اینکه تولید شد میاد این ناحیه، یعنی اتریو ونتریکولار نود. چارچ برقی میایه به این ناحیه. به تقیب از این وقتی که چارچ برقی در این ناحیه آمد، ریتم منظم قلب، حرکات منظم قلب که به کدام بیت به شکل منظم در هر دقیقه چند بیت باید قلب حرکت بکنه، او تعیین کنندش SA نود است. از SA نود تولید میشه. منتها AV نود که نقش داره در این ناحیه، ایره یک اندازه و تأخیر مندازه. SA نود به اون ریت که به اون تعداد چارچایی که تولید میکنه تمامش AV نود برای سیستم کاندکشن پتوی دیگه انتقال نمیده. تقریبا 120 میلی ثانیه در انتقال از این چارچایی تأخیر ایجاد میکنه و همین تأخیر سبب میشه که یک اندازه به اون ریت که SA نود چارج تولید کرده بود، عضلات قلبی به اون ریت در حرکت نباشه، یک اندازه شو به تأخیر مندازه. خب به هر صورت بعد از اینکه چارج برقی یا سیگنال آمد به AV نود، این میره به حس بندل. اینی رنگ آبی که در شما میبینین، رنگ سبز در این ناحیه، این به نام بندل آف حس یاد میشه. بندل آف حس یاد میشه و این بندل آف حس به 2 شاخه دیگه تقسیم میشه که یکی از این به نام لفت بندل برانچ یاد میشه و یکی هم رایت بندل برانچ است. که لفت بندل برانچ که میگیم اینی ناحیه است، اینی بندل سبز رنگ که شما میبینین، این به نام left bundle branch یاد میشه. لفت بندل برانچ یاد میشه و این لفت بندل برانچ که هست باز خودش
اینمی فایبر برقی به نوبه خود به دو فسیکل تبدیل میشه. فسیکل یا بندل برقی که یکی از او است به نام left posterior fascicle بندل یا left posterior fascicle برش میگیم و دیگه left anterior fascicle برش میگیم. اینی سه شاخه که شما در این ناحیه میبینین که ما رسم کردیم، ای اصلا امو left posterior fascicle left bundle branch است. left posterior fascicle left posterior fascicle و به تعقیبش left anterior fascicle که از قسمت های قدامی قلب را که ای تحصیب میکنه. اینی فاسیکل دیگه است که بر شما میشه ایجا رسم کنم نشان بدم. اینی فاسیکل است. اینجا left bundle branch بود، اینجا اینی را که میبینین left posterior fascicle و اینی هم left anterior fascicle هست. left anterior fascicle left anterior fascicle و به طرف دیگه از این شاخه که از حس بندل جدا شده بود، این طرف چپش بود که ما شما تشریح کردیم گپ زدیم. حالا به طرف راست از این که هست یک بندل دیگه، یک شاخه دیگه از پتوی است. اینی شاخه هست که این به نام رایت بندل برانچ یاد میشه، به نام رایت بندل برانچ یاد میشه. این به مثل لفت بندل برانچ فسیکل های دیگه نداره، منتها پایان میں قسمت های از مختلف قلبه به تعقیبش توسط سیستم پورکینجه یا تحصیب میکنه. حجرات کوچک و حجرات خرد عضلات قلبی را که این سیستم پورکینجه اینجا نمونهش ما رسم کردیم. قسمت برنگ سبز براتون نشان دادیم. شاخه شده. قسمت های مختلف از قلب ای چی میکنه؟ دیپولارایز میکنه یا اونمون سیگنال هایی که از سی نود AV نود تولید شده بود او را انتقال میده و سبب میشه که عضلات قلبی در حرکت بیاید. این به نام پورکینجه سیستم یاد میشه. پورکینجه فایبرز. پورکینجه فایبر طرف چپ هم هست و به می شکل به طرف راست هم هست. یعنی طرف راست. پورکینجه فایبرز. خب این هم کاندکشن پاتوی قلبی بود. در کل این وظیفه داره که چارچای برقی را از سی نود AV نود تولید شد قسمت های مختلف قلب انتقال میده و سبب میشه که با کمک از همین سیگنال ها عضلات قلب دیپولارایز شده و تقلص بکنه، حرکات بکنه و بیت های مختلف از خودش تولید بکنه.